रुख पे लिखी है बचपन कहानी, बहते हैं आंसू जैसे दरिया पानी, लुक छुप खेल है यारो, मैं डर डर के खेला हूँ. ولی محبت عصبانیت رو از بین میبره. اون لحظه حرفی نزن. وقتی عصبانیتش تموم شد دوباره خاطرات خوب مامانتو یادآوری کن. ولی یادت باشه فقط خاطرات خوبو. این یک راز بین من و توه. به هیچ کس نباید بگی. به کسی نمیگم. قول. پسر خوب. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام مامان. چطوری، خوبی؟ خاله رو که اذیت نکردی؟ حالا بذار استراحت کنه و دکترم باید معاینش کنه. ما هم میریم تو کافه یه چیزی میخوریم، باشه؟ تو خوبی نه؟ من برمیگردم. بریم. آقا سهیل اینجا چه خبره؟ چه خبره؟ مامان آرومتر. چه آرامشی؟ جلوی چشم تو و بابا 2 نامحرم هم دیگر رو ملاقات میکنن. شماها اصلا خجالت نمیکشی؟ این همه اتفاق افتاد ولی اخلاق تو عوض نشد. اخلاق بره به جهنم. همین الان اون جلاد و بچه‌شو از اینجا بنداز بیرون. مامان چی کار میکنین؟ مردم دارن نگاهمون میکنن. منم دارم همینو میگم که اینجا بیمارستانه. چرا اینجا رو مکان ملاقات درست کرده؟ بابا چطور اجازه داده که اون سارا رو ببینه؟ تو الان باید نگران افروز باشی، نه نگران سارا و بلال. باشه مامان، بیاین بشینین. بهت گفتم اون مردک و بچه‌شو همین الان از بیمارستان بنداز بیرون، وگرنه خودم این کارو میکنم. باید گلگی نکنی چون مراعات هیچ کی رو نمیکنم. گلزار کجاست؟ اون تو اتاق افروزه. اون که از اتاق اومد بیرون مگه اینجا نیومده؟ نمیدونم. باشه میرم دنبالش. هیچی بهش نگفتی؟ با پای خودش اومد و جلوی روتم وایستاد. آفرین شوهر با ابهت من. آخه تو چرا بیرونش نکردی؟ چرا نگفتی گمشه بره؟ هیچ کاری رو نمیتونه درست انجام بده. آخرش میزنه به سرت. مامان از وقتی شما از پیشمون رفتین هیچی برامون نمونده. عروسکای مونا هم گم شد. هواپیمای منم نیست. شما میدونین من خیلی دنبالش گشتم ولی پیداش نکردم. میدونی چون هواپیمات پیش منه. پیش شماست؟ آره. شما هدیه‌تون رو با خودتون بردین؟ مامان چرا ساکتین؟ با هواپیما که بچه‌ها بازی میکنن، پس شما چرا اونو با خودتون بردین؟ نه اون بابات بهت نگفته که چرا من هواپیماتو با خودم بردم؟ بابا هم نمیدونه که شما هواپیما رو با خودتون بردین. هیچ یادگاری ازت پیشم نبود، برای همینم منم هواپیماتو بردم. گلزار برو پیش بابا بزرگت. چشم بابا. هواپیماشو بهش برگردون. چرا؟ چون من نمیخوام اون هواپیما پیشت باشه و تو گلزار رو فراموش نکنی. که اینطور تو فکر میکنی که هواپیما رو از من بگیری و به گلزار بدی ما همو فراموش میکنیم؟ تو نمیتونی به این راحتی کسی رو از دل و فکر من بیرون کنی بلال. من اون هواپیما رو میندازم سطل اشغال ولی تو بهش برگردون. تو چطور میتونی اینقدر آدم سنگدل و بیرحمی باشی؟ ببخشید بیمار شما رو صدا میزنه.
بله بابا بزرگ. اوی مامان بابات کجا؟ نمیدونم، شاید تو اتاق خاله افروز باشن. هر دوتا؟ آره هر دوتاشون با هم بودن. با هم؟ بله. مامان ولش کن بذار بره. این دیگه عادتشه. بیا بشین پسرم. داداش بلال، بعد ازدواج وقتی آبجی سارا رو اولین بار خونمون آوردین، مامان پیش همه بهتون تیکه مینداخت، ولی شما بازم لبخند میزدین. حتی یه بار شما به آبجی ششمک زدین. من همه چیزو میدیدم. بعدش وقتی ما خونه شما واسه شام اومده بودیم، از وقت غذا خوردن تا رفتن، مامان شما و مامان من، آبجی شما و آبجی من پشت سر هم به هم تیکه مینداختن، ولی شما دوتا بازم به هم لبخند میزدین، با چشماتون به هم دیگه اشاره میکردین. بیرون یه طوفان بود ولی درونتون یه سکوت مطلق بود. عشق بود. از همون روز من شما دوتا رو الگو قرار دادم. مثل شما دوتا میخواستم با عشق ازدواج کنم. میخواستم مثل شما دوتا زندگی کنم، ولی اون الگو از بین رفت. شما دوتا عشق قشنگتون رو از دست دادی. چرا اینطوری شد آبجی؟ چرا اینطوری شد؟ تو چت شده؟ خودتو کنترل کن. من زمانی میتونم خودم رو کنترل کنم که شما دوتا دوباره با هم زندگی کنید. من این زخمو خوردم که الگوامو به هم برسونم. این زخمو خوردم که دلای شکسته دوباره به هم پیوند بخورن. خواهش میکنم آبجی، بحث رضای خدا نذارین زحمتایی که کشیدم هدر بره. این زخم جسمیم که به مرور خوب میشه، ولی اگه شما دوتا با هم آشتی نکنید، زخم قلبم هیچ وقت خوب نمیشه. جدا زندگی کردنتون از با هم زندگی کردنتون براتون خیلی دشوارتره. اینجا چه خبره؟ با وجود اینکه زخمی شدی ولی هنوز عقلت سر جاش نیومده. باید یه بار دیگه هم این بلا سرت بیاد. و اما تو با احترام از اینجا برو بیرون. عیادت دخترم اومدی، خیلی لطف کردی، حالا برو. مگه نفهمیدی چی گفتم؟ پسرت اون بیرون منتظرته. दिलों की इस भंवर में घूमती है जिंदगी, देखता हूँ ख्वाब में बस झूमती है जिंदगी। दुख सुख तो आते जाते हैं, मैं दुख ही क्यों झेला हूँ, पर
उस आंगन में अकेला हूँ कौन धरे अब कौन धरे अब कान है बात पुरानी और रुख पे लिखी है شما کجا بودین؟ بهتون که گفته بودم با گلزار میریم تفریح. بیمارستان دیگه. چی؟ تو رو تو بیمارستان با همسر قبلی دیدن آقا. میدونی چیه در واقع داداش و زن داداش؟ این نقشه ها رو ریختن که من و شما رو فریب بدن مامان. اینا در واقع میخواستن بیان اینجا چون اگه از دارایی بابا میخواستن دست بکشن کلن به ضررشون بود. تو چرا بهمون دروغ گفتی که ازش جدا شدی؟ داداش و زن داداش این نمایش طلاقو برپا کردن ولی تو بیمارستان رو نمیدونم دیگه کجاها اونا همدیگر رو میبینن و یواشکی با همدیگه ملاقات میکنن. ببینین مامان من بهتون قول میدم که یه روز حتما داداش دست زن داداشو میگیره و تو این خونه میارتش. من دارم اون روزو میبینم. یه روز چشماتون رو باز میکنین و میبینین اون پاشو گذاشته اینجا. بس کن دیگه. اگه فقط یه بار دیگه بهم تهمت بزنی دیگه مراعاتتو نمیکنم. این واقعیته که من بیمارستان رفته بودم چون افروز اونجا بستریه، برای همینم گلزار رو با خودم بردم. ولی من از این متعجبم که انقدر زمان از کجا پیدا میکنی که توهم میزنی و بدون فهمیدن واقعیت همینطور پشت سر هم حرف میزنی. و مادر دلسوز، آخه مگه من چی کارت کردم که به خاطرش انقدر منو زیر نظر دارین؟ بریم پسرم. من دیگه نمیدونم چی درسته. منم نمیدونم مامان. سلام علیکم مامان. و علیکم السلام. بلال دیگه نه تو نه بچه ها تو یه لحظه هم نمیذارم تو این خونه بمونی. هی پسر بیا اینجا. اسم من گلزاره. خب چی کار کنم؟ شما منو به اسمم صدا بزنین. ببینم مگه تو پسر پادشاهی؟ بابات نمیتونه اجاره همین خونه‌ای که توشین رو پرداخت کنه. شما رو واسه هرس دادن من آورده. پسرم تو دنیا هیچی رایگان نیست. این پولو بگیر و از مغازه 1 کیلو برنج و یه بسته نمک بیار. بودو. من مغازه های اینجا رو بلد نیستم که. چطور خوردن و بلدی؟ از صبح تا شب تو خونه نشستی فقط داری میخوری. خوب گوش کن ببینم. همین که درو باز میکنی میری بیرون مغازه رو بروته. برو پسر بودو. بابا دوام میکنه. اون گفت که تو کوچه خیابونا نرم. ببینم مگه ما نوکر باباتیم؟ هم کارای خونه رو انجام بدیم هم خرید کنیم نازتونم بکشیم. هرچی میگم بی سر و صدا بهم گوش بده. لازم نیست با هم بحث کنیم.
بارو بندیرتو جمع کردی کجا میبری؟ بیا ببینم. بیا ببینم. لازم نیست بری بیرون. من سمپاشی کردم، الان هیچ خزنده اونجا نیست. حالا کجا میخوای بری؟ مگه با تو نیستم جوابمو بده. مار که نیومده. ها؟ ملیحه؟ ملیحه؟ از بابات بپرس که چی شده. اصلا نمیفهمم این مرد چی تو سرشه یا میخواد چی کار کنه. چی شده بابا؟ دیگه بسمه. من دیگه تحمل ندارم با این زن توی یه اتاق بمونم. نفسم میگیره. چی شده بابا؟ این چه حرفیه میزنین بابا؟ بعد 30 سال یادت اومده که با من توی اتاق نفست میگیره؟ مگه توی این 30 سال بدون نفس کشیدن اونجا بودی؟ ملیحه، به این زن بگو با من دهن به دهن نشه. فقط همین براش کافیه که من دیگه سکوت میکنم. مامان لطفاً یکم مراعات کنین. بابا شما بیاین تو اتاق ما. لازم نیست جای دیگه ای بخوابین. افروز موضوع اتاق نیست، اینو منم میتونستم بگم، اما مامان و بابا باید توی اتاق باشن کنار هم. دخترم، مسئله این نیست که توی اتاق بخوابم، پشت بوم بخوابم، تو حیاط بخوابم یا تو کوچه بخوابم. واسه من فرقی نداره. نه به راحتی عادت دارم و نه برده راحتی هستم. برو کنار. پیری به سرش زده دیگه. چیز مهمی نیست. اعصابمو خورد کرده. هر جا میخوابی بخواب به درک، برا من مهم نیست. کاش داشتی میرفتی آشغالا رو هم با خودت میبردی. انبر، این دیگه چیه؟ بهت گفته بودم بری ادویه بیاری. شما گفتین که پودر بیارم. آها، یعنی من دیوونم؟ من ادویه نیاز داشتم و تو رفتی برای من پودر خریدی؟ عموی مغازه‌دار همینو بهم داد. بده من پولو. چرا این پول کمه؟ خب قیمتش همینقدر بود. زود باش بگو قیمتش چقدر بود. از بچگی تا الان خریدای این خونه رو من میارم. اون بابات که هیچ کاری نمیکرد. مامان همه کارا رو میگفت من انجام بدم و حتی لقمه رو از دهنم در می آورد و دهن اون بابات میذاشت. واسه همین من میدونم قیمتا چطوریه. بقیه پولو بهم بده. زود باش ببینم. ولی عمو مغازه‌دار همینقدر بهم پس داد. آفرین. عموی مغازه‌دار انقدر پول داد و تو هم همین آوردی. پود داده و تو هم پودر آوردی. تو آدمی یا حیوان نفهم. هر کی هر چی گفت همونو انجام میدی. خودت هیچ عقلی نداری، تنبل شکم. دخترم انبر، تو چت شده؟ چرا اینجوری رفتار میکنی با بچه؟ مامان یه چیزی گفتم و یه چیز دیگه آورده. باقی پولو کم آورده. امروز پولو هدر داده، فردا نمیدونیم چه دست گلایی به آب بده. لطفاً مامان به من نگین چرا مغازه فرستادمش، چون این روزا همه بچه‌ها خرید خونه رو انجام میدن. یالا پسر، زود باش برو ادویه رو بگیر و زودم برگرد. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. بیا پسرم، بیا من باهات میام عزیزم. بیا بریم، برو. شما چرا باباتون رو توجیه نمی کنین؟ قصد داره منو پیش فامیل و همسایه بی آبرو کنه. مردم بهم چی میگن؟ که تو این سن و سال زنه اتاق شوهرشو جدا کرده. اگه تو اینقدر فکر مردم و آبروت بودی، طلاق 2 دخترتو نمیگرفتی بیاری خونت. بابا این حرفا رو ول کنین، بیاین اینجا با ما شام بخورین. دخترم، من لب به دستپخت این زن نمیزنم. ترجیح میدم از گشنگی بمیرم.
اینو پیش یه روانپزشک ببرین. به نظرم حال ذهنیش خوب به نظر نمیرسه. بابا تا کی میخواین اعتصاب غذایی کنی؟ اعتصاب چیه دخترم؟ تو سوپرمارکت همه چی پیدا میشه. فقط میارم خونه و درستش میکنم. مگه یه تخم مرغ درست کردن و یه نون پنیر کار سختیه؟ خودم میتونم این کار انجام بدم. بابا لطفاً تمومش کنیم. این کار اصلا مناسب سنتون نیست. تو از شوهرت جدا شدی اومدی خونه مامانت. اون وقت من حتی اتاقم هم نمیتونم جدا کنم. بابا مسئله من فرق میکنه. نه خیر دخترم، عین همن. شوهرتو فقط گاهی با دعوا میکرد، ولی این مامانت همیشه رو سر من خرابه میزنه. تو سرم سردرد شدم. بس دیگه. این که من ساکتم، از ساکت بودن من سوء استفاده نکن. واضح بهت میگم، بی سر و صدا بار و بندیلتو جمع کن و برگرد تو اتاق. یکی اینو بهش حالی کنه که اگه اذیتم کنه میرم تو پارک میخوابم. نیازی نیست اینجا بمونم. آخه بابا چرا؟ میخواد تو پارک بخوابه. تو به رئیس چی گفتی که منو از اینجا بیرون کنه؟ من همچین چیزی نگفتم. حتی اسمش رو نیاوردم. من فقط گفتم اتاقمو عوض کنه. موضوع همونه دیگه. تو بیرون کردن من از اینجا نمیتونی منو تحقیر کنی، شنیدی؟ رومینا، من فقط به رئیس گفتم که نمیخوام با تو توی اتاق باشم. میفهمی؟ با وجود اینکه ازت خوشم نمیاد بازم دارم تحملت میکنم. اینجا محل کاره و باید مشکلات شخصیمونو بیرون شرکت بذاریم. بعد تو رفتی پیش رئیس شکایت کردی؟ سارا درست میگه. تو یه آدم مریض و خودخواه هستی. تمام شد؟ واقعا تاثیرگذار بود. این اتو رو میبینی؟ میدونی میتونه چی کار کنه؟ اگه روی صورت کسی بشینه پوستشو جدا میکنه. نظرت چیه؟ مامان بزرگ! مامان بزرگ! مامان بزرگ خونه نیست. فقط من و تو تنهایی. چی میگفتی ها؟ به بابات شکایت میکنی ها؟ شما خیلی بدین. این که من چقدر بدم و تو هنوز ندیدی. بیا بهت نشون بدم که چه آدم بدی هستم. الان میخوام اینو رو صورت خواهرت بذارم. نه لطفاً این کارو نکن. با مونا کاری نداشته باش لطفاً. ببین گلزار، اگه یه بار دیگه بیادبی کنی این اتوی داغ یا تو رو میسوزونه یا خواهرتو. فهمیدی پسر؟ بعدش میگم که بچه بازی میکرد و اشتباهی به اتو خورد. نه لطفاً با مونا کاری نداشته باشید. حتی منو به جاش بسوزونید. هر چی شما بگین من همون کارو انجام میدم. ولی به بابات میگی مگه نه؟ ها؟ نه خیر، بابام اصلا روحشم با خبر نمیشه. ها؟ واقعا؟ پسر عزیزم اینجوری گریه نکن. تو که پسر داداشمی ها؟ منم عمتم و خیلی هم دوست دارم. ها؟ عزیزم گریه نکن. فقط هر چی که میگم بی سر و صدا انجام بده. زود باش. برو. گلزار روز چطور بود؟ مگه ازت سوال نمی کنم؟ بابا من میخوام برم مدرسه. بگو چرا منو صدا زدی؟ ببین بلال، حرفم واضحه. من میخوام بچه‌مو تو مدرسه ببینم، نه تو کوچه خیابونه.
بگو ببینم خوشگله. دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه شد داد، به همون قیمتی که تشنه های کربلا پرداخت کردن. مامان امروز اولین حقوقمو گرفتم. همین که حقوقمو گرفتم گفتم بهتر نصفشو بدم به شما. فکر خیلی خوبی کردی پسرم. بفرما. نباید این همه پولو بیرون ببری. میخواستم همه حقوقمو بهتون بدم، ولی باید گلزار رو بفرستم مدرسه ثبت نامش کنم. بابا چرا پس فردا؟ همین فردا منو مدرسه ثبت نامم کنین. عزیزم فردا سرم شلوغه. فردا باید دفتر قاضی برم واسه طلاق دوم. طلاق دوم؟ مگه تو 2 بار ازدواج کردی؟ نه خیر مامان، همون مسئله ساراست. اما دادا شما که گفته بودین طلاق گرفتین. آره طلاق گرفتیم، ولی فردا طلاق دوم رو میدیم و ماه بعد طلاق سوم. ببینم شماها چرا منو با تعجب نگاه میکنید؟ آخه اینم یکی از مدل‌های طلاق دیگه. قاضی اینطوری تشخیص داد. پسرم منو بازی نده، واضح بگو این طلاق دوم یعنی چی؟ مادر دلسوز من، الان باید برم، خیلی دیرم شده. شب که اومدم همه رو براتون توضیح میدم. باشه ممنونم. خداحافظ. خداحافظ. بفرما مامان. من که بهتون گفتم زن داداش هنوز طلاق نگرفته و داداش و زن داداش الکی دارن فریبتون میدن. شما هم همه حرفاشونو خیلی راحت باور میکنین مامان. میتونم برم پیش مونا؟ برو پسرم. گلزار به هیچ وجه نباید طلاق دیگه ای انجام بشه. ولی مامان بابام که به حرفمون گوش نمیدن. پس به این معنا نیست که ما هم ساکت بشیم. ما بچه ها اگه کاری از دستمون بر نیاد یا همینجا ساکت میشینیم یا هم گریه میکنیم. نخیر گلزار، تو نباید ساکت بشینی، نباید گریه کنی. تو باید تلاش کنی باباتو قانع کنی. شما مامانم رو قانع میکنین؟ معلومه. من نهایت تلاشمو میکنم که مامانتو قانع کنم. مگه قولتو فراموش کردی؟ تو به هم قول داده بودی گلزار. همه تلاشتو میکنی که مامان باباتو دوباره با هم آشتی بدی. یادمه. چی شده گلزار؟ تو غمگین به نظر میرسی. چیزی شده؟ ببین گلزار، اگه یه بار دیگه بیادبی کنی این اتوی داغ یا تو رو میسوزونه یا خواهرتو. فهمیدی پسر؟ بعدش میگم که بچه بازی میکرد و اشتباهی به اتو خورد. گلزار چرا اینقدر ساکتی؟ اگه چیزی شده به من بگو. نه چیزی نشده خاله، هیچی نیست. نگران نباشین. باشه درسته گلزار، تو نگران نباش. تلاشتو بکن باباتو قانع کنی تا طلاق بعدی انجام نشه. منم نهایت تلاشمو میکنم مامانتو قانع کنم. باشه؟ باش. قصه نخور پسرم. چی؟ یعنی تاریخش انقدر زود رسید؟ منظورم اینه ماه زود نمیگذره؟ برای من که این ماه خیلی سخت گذشت. میتونم بفهمم مشکلات تو خیلی زیاده. حتما برای تو یه قرن گذشته. میدونی من نه از اونام که حرفمو عوض کنم، نه از اونام که عقب نشینی کنم. حتی داشتم فکر میکردم کاش فردا خودت اینجا پیش من بودی. وقتی صبح زود بری نیازی نیست خیلی منتظر بمونی. حتی یه کاری میکنیم. آخرین روز طلاق دستکارم مرخصی میگیرم. هم با هم حرف میزنیم، هم زمانت میگذره و هم صبرشو پیدا میکنیم. میدونی چی میگم؟ باشه. بابا شما یادتونه یه بار من و شما و مامان با هم باغ وحش رفته بودیم. من اونجا دستشویی رفتم و وقتی از دستشویی اومدم دیدم شما و مامان با هم دعوا میکنین و من شروع کردم به گریه کردن، چون اولین بار بود دیدم که شما و مامان با هم دعوا میکنین.
بعدش شما منو دیدین و فوری پیشم اومدین. شما گفتین که پسرم حیوونا هم گاهی با هم دیگه دعوا میکنن ولی هیچ وقت از هم جدا نمیشن. بابا یادت میاد؟ همشو یادم میاد. ولی شما یادتون نیست، چون اگه یادتون میبود از مامانم جدا نمیشدین. شما گفتین که دعوا بخشی از دوست داشتنه. اینو نگفته بودین که طلاق بخشی از دوست داشتنه. آدم‌ها با طلاق گرفتن زندگی جدید نمی‌سازن، فقط زندگی هاشونو خراب میکنن. شما مگه کسایی که طلاق گرفتن رو ندیدین؟ اونا نه میتونن زندگی جدید بسازن نه زندگی قبلیشونو درست کنن، فقط این وسط میمونن. پیوند دل فقط یک بار ساخته میشه آبجی، نه اینکه هر بار. به گلزار فکر کنید آبجی. تو این قضیه اونه که از همه بیشتر ضربه روحی میخوره. چطور میتونی جواب آینده اونو بدی؟ रुख पे लिखी है बचपन कहानी. بابا من باهاتون حرف میزنم و شما خوابیدین؟ پسرم فردا باید برم سر کار. خواب میمونم. باشه پس درست بخوابین. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. آبجی خواهش میکنم به حرفای من فکر کنین. دیگه چی کار کنم؟ چه کار کنم؟ مگه تو ازدواج کردی؟ بچه به دنیا آوردی؟ غم اونا رو دیدی؟ اول خودت برو تجربه کن، بعد بیا به بقیه مشاوره بده. من همه این کارا رو انجام دادم، ولی دیگه میخوام آزاد باشم. اول خودت برو شنا یاد بگیر، بعد بیا به بقیه شنا کردن رو یاد بده. از اینجا برو. पास मेरे आस छुपी है, आस में अपनी सांस जुड़ी है, जख्म सारे गिन लिए हैं, अश्क नैनों से चुन लिए हैं. بابا سارا رفته که طلاق دومشو بگیره. شما چطور آروم نشستی؟ دخترم من دیگه از هرس خوردن خسته شدم. بابا امروز فقط هرس میخورین ولی فردا دلتون آتیش میگیره اگه فرصت از دست بدین. با تلاش کردن چیزی ازمون کم نمیشه بابا. من میدونم که طلاق دوم تصمیم آبجیه. شما اگه پشت سر هم بهش زنگ بزنی میتونی مانع طلاق بشین. طلاق اول خود به خود فسخ میشه. بابا خواهش میکنم زنگ بزنی مانعش بشی لطفاً بابا. مگه من بیزارم که زنگ بزنی؟ تا وقتی که من زنده‌ام هیچکی نمیتونه سارا رو از تصمیمش منصرف کنه. باشه پس شما هم تصمیم منو گوش کنی. اگه آبجی طلاق بگیره اون وقت من خودم باهاش ازدواج میکنم. تو بیجا کردی؟ چرا مزخرف میگی افروز؟ من همیشه چیزی رو میگم که بهش عمل میکنم. شما خیلی خوب میدونین که وقتی تصمیمی رو بگیرم اونو انجام میدم. این وقفه که برای طلاق بود به خاطر فکر کردن از زوجین بود. خانم سارا و آقای بلر
آیا تو این یه ماه وقفه به تصمیمتون فکر کردین یا نه؟ شما فکر کردین که این یه تصمیم احساسیه و این تصمیمتون روی زندگی شما، زندگی بچه هاتون و زندگی خانواده هاتون تأثیر منفی میتونه داشته باشه؟ یا فکر میکنین این تصمیم درسته و هنوز هم میخواین ادامهش بدین؟ شما باید تصمیم نهاییتون رو به من و دادگاه بگین تا تکلیف رو مشخص کنن. که اگه شما طلاق گرفتین خودم با داداش بلال ازدواج کنم. تو چی گفتی؟ شما گفتین که من ازدواج نکردم. شوهر و بچه و غم زندگی مشترک رو ندیدم. نمیتونم نصیحتتون کنم. برای همین ازدواج میکنم. با همون آدمی ازدواج میکنم که ازش فرار کردین. اون بچه هایی رو بزرگ میکنم که ولشون کردین. من بهتون ثابت میکنم که در زمان مشکلات چطور میشه در کنار همسرت از شرایط سخت عبور کنی. مامان نباید به سرت ضربه میزد، چون با زخمی شدن سرت عقلتم از دست دادی. امروز که این حرفو زدی افروز، ولی در آینده حتی به شوخی هم نگو. रुख पे लिखी है बचपन कहानी बहते हैं आंसू जैसे دیدی تیوی ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.